یو پسر به بیس گیم شو خوش اومدین. توی این ویدیو میرم سراغ بهترین روش‌های گلزنی و شوت زنی توی FC25 که تغییرم داشتیم توی روش‌های گلزنی امسال. قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو باید این نکته‌ام بگم که امسال خیلی از پرو پلیرها از نوع شوت پریسیژن استفاده میکنن که با اومدن به تنظیمات دسته میتونید اینجا عوض کنید نوع شوتتون. و اتفاقی که میفته اینه که دقت شوتتون خیلی پایین میاد، مخصوصا روی شوت‌های فینس شات و بغل پا، ولی اگه دروازه رو درست هدف بگیرید قدرت و دقت شوتتون بیشتر میشه. روی زمینم وقتی میخواید شوت بزنید یه خط کوچیک مسیر شوتتون رو نشون میده که خودم پیشنهاد نمی کنم بهتون، خیلی شوتا بی دقت میشه اگه یه مقدار اونورتر از دروازه رو هدف بگیرید. اسیستد به نظرم گزینه بهتریه، ولی میتونید امتحانش کنید ببینید میتونید با شوت بزنید یا نه. اگه خوب نبود میتونید برید روی همون اسیستد. پس بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. امسال بدون شک بهترین شوتی که میتونید ازش استفاده بکنید پاور شاته که برای گل زدن از مسافت‌های دور، زاویه‌های بسته و حتی موقعیت‌های نزدیکتر به دروازه به شدت کاربردی امسال و دروازه‌بان‌ها ضعف زیادی روی این مدل شوت نشون میدن. این شوت انقدر توی بازی خوب گل میشه که با وجود اینکه توی چند آپدیت اخیر از قدرتش کم شده و اصطلاحاً نرف شده، ولی هنوز بهترین نوع شوت بازیه که با 3 روش میشه خیلی خوب این شوتو گل کرد که جلوتر بهتون توضیح میدم. یکی از موقعیت هایی که خیلی خوب میشه توش این شوتو گل کرد پشت محوطه است که اینجوری اول توپو این مدلی باید جلو ببریم و بعد به زاویه مخالف حرکتمون شوت بزنیم. اینجوری سرعت توپ بیشتر میشه، مثل مثالایی که دارید روی تصویر میبینید. و بهتر از تایم فینیشینگ هم استفاده کنید، خیلی بهتون کمک میکنه برای گل زدن توی این مدل شوتا. شوت نوع پریسیژن هم توی پاور شات از راه دور خیلی کاربردی تر از بقیه مدل شوتاست. هدفگیریش نسبت به بقیه راحت تره. حالا اگه بخواید شوتو به زاویه موافق حرکتتون بزنید، بهتره توپ از زمین ارتفاع گرفته باشه که میتونید با فشار دادن آنالوگ راست به داخل توپو اینجوری از زمین جدا کنید و بعد شوت بزنید. البته در صورتی که بازیکنتون پلی استایل پلاس پاور شاتو نداشته باشه. اگه داشته باشه لازم نیست توپو جدا کنید از زمین. حتی میتونید توپو داخل محوطه ببرید و با پاس رو به عقب به هافبکتون اینجوری سر ضرب توپو شوت کنید سمت دروازه که قدرت شوت وقتی سر ضرب میزنید بیشتر میشه. که برای زدن پاور شات اول باید L1 و R1 یا LB و RB رو نگه دارید و بعد شوت بزنید. اگه تنظیمات دستتون رو مدل پس میکنید باید L1 و R2 رو نگه دارید و شوت بزنید. برای بار شوتتون هم بین 2.5 تا 3.5 بار با توجه به مسافتتون پر کنید، میتونید دروازه رو باز کنید. بهتره برای زدن این شوت از بازیکنی استفاده کنید که پلی استایل پلاس پاور شات رو داشته باشه. اینجوری انیمیشن زدن این شوت سریعتر میشه و خودش هم قدرتش بیشتر میشه که تفاوتش رو میتونید روی تصویر ببینید که کاملا مشخصه. این شوت توی محوطه هم خیلی کاربردیه و توی زاویه های بسته اینجوری میتونید با زدن به این زاویه شانس خوبی برای باز کردن دروازه داشته باشید امسال. اما بریم سراغ دومین شوت کاربردی امسال، یعنی فینس شات، که پارسال بهترین انتخاب برای باز کردن دروازه از مسافت‌های دور و به خصوص پشت 18 بود. ولی امسال با اضافه شدن پلی استایل پلاس برای گلرها و نرف شدن خود این شوت دیگه خیلی نمیشه باهاش از پشت محوطه گل زد و بیشتر توی محوطه کاربرد داره. برای زدن این شوت از پشت محوطه مهمترین نکته اینه که بازیکنتون حتما پلی استایل پلاس فینس رو داشته باشه. اگه همچین بازیکنی توی ترکیبتون ندارید بهتر از شوت دیگه‌ای برای گل زدن از پشت محوطه استفاده بکنید. وقتی بازیکن درستی رو برای این شوت پیدا کردید باید باهاش یه زاویه 45 درجه رو با دروازه ایجاد کنید. مثل این مثال باید اینجوری سمت دروازه حرکت کنید و R1 یا RB رو نگه دارید و شوت بزنید. با تنظیمات پس هم باید R2 رو نگه دارید. برای بار شوتتون هم باید بین 2.5 تا 3.5 بار پر کنید و حتما اگه از پشت محوطه میخواید این شوت رو گل کنید باید تایم فینیشینگ رو بزنید. توی محوطه ولی خیلی راحت‌تر گل میشه، لازم نیست حتما از تایم فینیشینگ استفاده کنید. شرایط برای شوت بیرون پا یا همون تریولا هم تقریبا با فینس یکیه. امسال تریولا هم مثل پارسال راحت گل نمیشه و برای زدن این شوت باید اگه بازیکنتون راست پاه اینجوری با این زاویه به سمت دروازه حرکت کنید
کنید و اگه بازیکنتون چپ پاس باید این مدلی به سمت دروازه برید تا بازیکنتون شوت بیرون پا رو بزنه و بعد باید L2 یا LT رو نگه دارید و با 2.5 تا 3 بار میشه دروازه رو اینجوری باز کرد از فاصله های نزدیکتر. اگه فاصله بیشتر بود باید بیشتر پر کنید. اما امسال شرایطی پیش میاد مثل این مثال که اگه بخواید به بازیکنتون زاویه بدید، چون مدافع حریفتون داره تعقیبتون میکنه، توپ لو میره و نمیشه از شوت فینس یا بیرون پا استفاده بکنید و اینجاست که باید از شوت معمولی استفاده کنید که امسال خیلی خوب گل میشه که اگه این شکلی به سمت دروازه می اومدید، زاویه موافق امسال خیلی خوب توپ گل میشه داخلش. واقعا گلرها ضعف شدیدی روی زاویه موافق خودشون دارن و نمیتونن درست جایگیری انجام بدن توی این زاویه و اگه اونجا بزنید به احتمال خیلی زیاد توپ گل میشه. ولی اگه زاویه‌تون بسته تر بود میتونید به اون سمت شوت کنید توپو. اما توی موقعیت‌های تک به تک امسال چیپ زدن به شدت کاربردی و خیلی وضعیت چیپ‌ها توی بازی بهتر از چند سال پیشه و میتونید اینجوری با نگه داشتن L1 و شوت زدن دروازه رو راحت باز بکنید. انقدرم لازم نیست بیشتر پر بکنید. خب بچه‌ها، اینم از این ویدیو و شوت‌های کاربردی بازی. اگه سوالی داشتید حتما توی کامنت ها ازم بپرسید و تا ویدیوهای بعدی catch you later boy.